فدراسیون فوتبال تاجیکستان روز 27 نوامبر سال 2023 خبر داد که فروش چپتاو از بازی استقلال النصر آغاز یافته است. چپتاو در شهر دوشنبه در خزینه ورزشگاه مرکزی جمهوریه و همچنین در مغازه رسمی دسته استقلال با سروغه شهر دوشنبه خیابان رودکی 85 فروخته می شوند. به نام اطلاع فدراسیون فوتبال چپتاوهای این بازی 3 نو بوده با 3 نرخ گوناگون به فروش گذاشته شدند. نرخ چپتا برای کاتگوری یکم در منبر اساسی 300 سومونی را تشکیل می‌دهد. برای 3 منبر دیگر نرخ هر چپتای کاتگوری دوم 100 سومونی مقرر شده است. نرخ چپتای وی آی پی باشد 3000 سومونی نرخ گذاری کرده شده است. برای معلومات بیشتر می توانید به رقم 992 918 371185 زنگ زنید. بازی دور ششم مرحله گروهی لیگ قهرمان‌های آسیا 2023-2024 میان دسته‌های استقلال و النصر روز 5 دکامبر سال 2023 در ورزشگاه مرکزی جمهوریه در شهر دوشنبه برگزار می‌گردد. آغاز بازی ساعت 21:00 دقیقه. بازی یکم این دو دسته در میدان النصر در عربستان سعودی با حساب 3-1 به فایده تیم میزبان انجام یافت. گل یکم میزبان را در آن بازی ستاره رقم 1 النصر کریستیانو رونالدو وارد دروازه استقلال کرده بود. حالا مخلصان تاجیک بی‌صبرانه منتظر به تاجیکستان آمدن و در بازی با استقلال به میدان برآمدن رونالدو می باشند. اگر او بیاید این نخستین بازدید این ستاره فوتبال جهان از تاجیکستان خواهد بود. البته کارشناسان فوتبال نسبت به احتمال به دوشنبه آمدن و در بازی با استقلال اشتراک کردن رونالدو چندان خوشبین نیستند. یک مسئله این است که رونالدو اصولا در میدان‌هایی که سبزه‌شان سنی است بازی نمی‌کنند و در تاجیکستان متاسفانه میدان‌های فوتبال سبزه‌شان طبیعی و جوابگوی طلبات مسابقه‌های بین المللی چون لیگ چمپیون‌های کنفدراسیون فوتبال آسیا وجود ندارد. بر علاوه گمان است که صاحبان باشگاه النصر که در گروه جای اول را در دست داشته عملاً روخت به مرحله بعدی لیگ چمپیون‌های آسیا را علاقه در جیب دارند. به سلامتی ستاره اساسی این باشگاه ریسک کنند و او را در بازی به مقابل استقلال که نتیجهش دیگر برای النصر اهمیت چندان ندارد به میدان سر دهند. رونالدو در بازی نخستین النصر در میمونی با ایران رفت ولی در بازی دوم با قهرمان قطر باشگاه الدوحیل حضور نداشت. به نام اطلاع منابع گوناگون در حال حاضر مسئولان رشته فوتبال تاجیکستان با راه‌های مختلف تلاش دارند که به هر صورت به بازدید رونالدو از دوشنبه نائل شوند. به گفته این منابع به آن جانب چندین پیشنهاد داده شده است، از جمله اینکه رونالدو بیاید و در خرک بازیگران احتیاطی دستش نشیند و یا برای خرسند کردن مخلصان تاجیک برای یک مدت کوتاه برای مثال 15 دقیقه به میدان برآید. در همین حال امروز 27 نوامبر استقلال دوشنبه در شهر دوحه بازی پنجم خود را در چارچوب مرحله گروهی لیگ قهرمان‌های آسیا 2023-2024 در گروه چهارگانه ای قهرمانان قطر باشگاه الدوحیل برگزار می‌کنند. در گروه چهارگانه ای قهرمان قطر باشگاه الدوحیل برگزار می‌کند. این دیدار در ورزشگاه عبدالله بن خلیفه ساعت 19:00 دقیقه به وقت محلی و ساعت 21:00 دقیقه به وقت دوشنبه آغاز می شود.